شما اگه فکر میکنید تو پخت لازانیا خیلی ماهرین، باید بگم دستور پخت قبلیتون رو بذارین کنار، چون تو این ویدیو تنها راه صحیح پخت یه لازانیا خوشمزه رو بهتون نشون میدم که مطمئنم درست کنی یه طعم متفاوت رو تجربه خواهید کرد. بریم که با هم دیگه درستش کنیم. برای شروع کار ما نیاز داریم به اینکه قارچامون رو کاملا ریز کنیم. من اندازه‌های دقیق و داخل دیسکریپشن براتون نوشتم و حالا اینجا کاملا قارچامو ریزشون میکنم. و حالا میریزم داخل ظرف و میذارمشون کنار. و نیاز داریم به فلفل دلمه‌ای که این هم باید کاملا ریزش کنیم. و بعد از ریز کردن فلفل دلمه‌ای رو میریزیم داخل ظرف و این رو میذاریم کنار. حالا داخل تابه‌ای تقریبا 2 قاشق غذاخوری روغن میریزیم و بعد از اینکه روغن داغ شد پیازهایی که نگینی ریز کرده بودیم و بهش اضافه میکنیم. و برای این لازانیا ما نیاز نداریم که پیازمون خیلی سرخ بشه، همین که کمی نرم شد کافیه و از روغن زیاد به هیچ عنوان استفاده نکنیم. حالا گوشت چرخ کرده رو بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم و به مدت 10 دقیقه میذاریم تا گوشت چرخ کرده کاملا حالت پخته بشه. و بعد از 10 دقیقه سر تابه رو بر میداریم و ادویه های مورد نظر رو بهش اضافه میکنیم که من ادویه رو هم داخل دیسکریپشن براتون نوشتم. و هم میزنیم تا ادویه ها کاملا با گوشت چرخ کرده مخلوط بشن و عطر ادویه ها آزاد بشه. و حالا توی این مرحله یه قاشق غذاخوری رب اضافه میکنیم و هم میزنیم تا رب به ما بوی خامیش گرفته بشه و رب رنگ خودش رو کاملا باز کنه. و حالا نوبت اضافه کردن قارچمونه. و بعد از این کاملا مخلوط کردیم فلفل دلمه‌ای رو بهش اضافه میکنیم و دوباره هم میزنیم تا تمام مواد با هم دیگه مخلوط بشن. و حالا سر تابه رو میذاریم به مدت 10 دقیقه تا کاملا مواد ما آبش کشیده بشه و کاملا تفت بخوره که اینجا بعد از 10 دقیقه دیگه مواد من کاملا آماده شد و میذارم کنار. حالا میریم برای درست کردن سس بشامل فوق‌العاده خوشمزمون. کره رو میریزیم داخل تابه و بعد از اینکه کره کاملا باز شد آرد رو بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم تا کاملا آرد و کره با هم دیگه مخلوط بشن. و حالا نمک و مقداری زردچوبه یا اگر دوست داشتین مثل من فلفل قرمز، که من زردچوبه استفاده نکردم ولی فلفل قرمز رو استفاده کردم و هم میزنم تا با هم دیگه مخلوط بشن. و حالا اینجا نوبت اضافه کردن ادویه خود لازانیا که داخل بسته‌های لازانیا هستش اضافه میکنیم و دوباره هم میزنیم تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن. و بعد ما نیاز داریم به 1 لیوان شیر که مرحله به مرحله بهش اضافه میکنیم و تون هم میزنیم تا موادمون حالت گلوله‌ای نشه. و ببینید غلظت سس بشاملتون هم باید به این اندازه باشه، نه شل نه سفت. و حالا اینم میذاریم کنار و داخل قابلمه آب میریزیم، روغن بهش اضافه میکنیم، کمی نمک و لازانیا ها رو میریزیم داخلش و میذاریم به مدت 7 دقیقه لازانیای ما کاملا پخته بشه. و اینجا دیگه بعد از ببینید 7 دقیقه لازانیای من کاملا پخته